رجب‌بای احمدزاده رئیس ولایت سوخت امروز 1 آگوست در نشست خبری در شهر خوجند گفت جانبدار دوستی با همسایه کشور قرقیزستان هستند ولی تاجیکستان یگان وجب زمینش را به کسی نمی‌دهد. اظهارات رئیس ولایت سوخت در حالی است که روز 22 ایول در مرز تاجیکستان و قرقیزستان میان ساکنان واروخ و آقسای مناقشه سر زد. در نتیجه یک شهروند تاجیکستان کشته و 20 نفر از دو طرف مجروح شدند. احمدزاده گفت تلاش دارند که دوستی را میان خلق‌های تاجیک و قرقیز مستحکم کنند ولی بعضی از گروه‌های غرضناک می‌خواهند این دوستی را ویران نمایند. مقصد برام با راهی دعوت دوستی کردن و یکم وجب زمین باید نمیدهیم و هر یک وجب زمین که امروز در دوره قانون و منفعت خیلی روزشون از ما حمایت می‌کنیم هیچ بکنیم اون گروه‌های غرضناکی هستن که اگر به آمد بخواهند دوستی ما رو بیان کنند و هم بعضی همین حادثه‌های نشده شده است همین سبب شده است. پس از این مناقشه در واروخ پرزیدنت امام علی رحمان و سوارانبای جینبکوف در مرز دو کشور واخوردند. مرز بین تاجیکستان و قرقیزستان 976 کیلومتر درازی دارد که تاکنون فقط 504 کیلومتر آن معین و علامت گذاری شده است. معین نبودن مرز بارها باعث جنجال ساکنان دو طرف شده است. ادامه بحث دو کشور بر سر قسمت‌های باقی مانده مرز از جمله تکیه قرقیزستان به خریطه سال 1989 و تکیه کردن تاجیکستان به خریطه قدیمتر 1924 سال تأسیس تاجیکستان و قرقیزستان منجر به آن شد که دوشنبه و بیشکک از سال 2006 به این طرف در روند تعیین و علامتگذاری مرزهایشان دیگر 1 کیلومتر پیش نرفتند.